در سال 1937 میلادی اسم فرانکلین دی روزولت به عنوان اولین رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا که در ماه جنوری مراسم تحلیفش برگزار شد به ثبت رسید. قبل از آن مراسم تحلیف رؤسای جمهوری کشور در ماه مارس برگزار میشد تا زمان کافی برای طی مراحل جمع‌آوری آرا و گرفتن آمادگی‌های لازم برای انتقال قدرت وجود داشته باشد. اما با پیشرفت تکنولوژی، سرعت در انجام این پروسه بیشتر شد و به همین دلیل زمینه به قانون اساسی اضافه شد تا برگزاری مراسم تحلیف را در ماه جنوری ممکن سازد. روزولت 4 انتخابات ریاست جمهوری ایالات متحده آمریکا را برد و از سال 1937 تا سال 1945 ریاست جمهوری ایالات متحده را در اختیار داشت، تا اینکه در سال 1945 میلادی در حالی که هنوز رئیس جمهور بود از دنیا رفت. هری ترومن جانشین رئیس جمهور روزولت شد و تا سال 1953 نیز در این عنوان باقی ماند. در دوران ریاست جمهوری ترومن بود که ایالات متحده اولین بمب اتم جهان را در شهر هیروشیمای ژاپن استفاده کرد. پس از آن دوایت آیزنهاور به عنوان 34مین رئیس جمهوری ایالات متحده تا سال 1961 انجام وظیفه کرد. وی جنرال 5 ستاره و قمندان ارشد نیروهای ائتلاف در جریان جنگ جهانی دوم در اروپا بود. آیزنهاور که یک جمهوری خواه بود، جای خود را به جان اف کندی دموکرات داد. کندی جوانترین فردی بود که به این مقام دست یافت. بحران میزایلی کیوبا و رویاروی ایالات متحده با اتحاد جماهیر شوروی که خطر وقوع یک جنگ تمام عیار میان دو قدرت هسته‌ای را به دنبال داشت، در زمان ریاست جمهوری کندی اتفاق افتاد. کندی در سال 1963 در شهر دالاس در ایالت تگزاس به قتل رسید. پس از ترور کندی، لیندن جانسون معاون وی به ریاست جمهوری رسید و تا سال 1969 در این سمت باقی ماند و به تعقیبان ریچارد نیکسون جمهوری خواه به ریاست جمهوری رسید. از یک فرد نظامی انتظار می رود تا با مسئولیت رفتار کند، تنها اگر مسئولیت داشته باشد. این فطرت انسان است. پس بیایید امریکایی ها و سایر ملت ها را تشویق کنیم تا بیشتر برای خود کار کنند. بعد دلیل دخالت نیکسون در قضیه رسوایی واترگیت، وی اولین رئیس جمهوری ایالات متحده بود که از سمت خود استعفا کرد. پس از ماجرای استعفای نیکسون، جرالد فورد معاون وی به ریاست جمهوری رسید و نیکسون را به خاطر دخالتش در ماجرای واترگیت عفو کرد. فورد اما انتخابات ریاست جمهوری سال 1976 را به جیمی کارتر باخت. ما باید خود را با تغییر زمان وفق دهیم و در عین حال به اصول غیر قابل تغییر خود پایبند بمانیم. کارتر تنها برای یک دور رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا بود، اما خدمات بشردوستانه‌اش از جمله تأسیس مرکز کارتر که رایه کننده خدمات حقوق بشری است توانست برای وی جایزه نوبل صلح را به ارمغان بیاورد. کارتر انتخابات ریاست جمهوری دور دوم خود را به رونالد ریگن باخت. ریگن قبل از اینکه 40مین رئیس جمهوری ایالات متحده لقب بگیرد، بازیگر هالیوود بود و از سال 1981 تا 1989 در این سمت باقی ماند. برای تعداد اندکی از ما که امروز اینجا هستیم، این یک رویداد با اهمیت است. با وجود این، چون این رویدادی در تاریخ ملت ما معمولی است، انتقال منظم قدرت به همان ترتیبی که قانون اساسی ما طلب می کند. رونالد ریگن در سال 1981 توانست از یک توطئه قتل جان سالم بدر ببرد. فرد بعدی که به عنوان رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا قدم به قصر سفید گذاشت، جورج اچ دبلیو بوش بود که در زمان حکومتداری ریگن وی معاون رئیس جمهوری نیز بود. جنگ خلیج فارس در زمان زمامداری بوش اتفاق افتاد. یک رئیس جمهور نه شاهزاده است و نه هم رهبر مسیحیان جهان و من در پی باز کردن یک روزنه در روح انسان‌ها نیستم. در واقع من مشتاق تحمل پذیری بیشتر و آسانگیری بیشتر درباره رفتار و شیوه زندگی یک دیگر هستم. بوش تنها یک دوره رئیس جمهور بود و انتخابات را به بیل کلینتون دموکرات باخت. هموطنان من، امروز ما تکرار تاریخ آمریکا را تجلیل می کنیم. این مراسم در زمستان برگزار می شود. اما با کلماتی که سخن می گوییم و چهره هایی که به دنیا نشان می دهیم، ما بهار را تحمیل می کنیم. کلینتون از سال 1993 تا 2001 ریاست جمهوری ایالات متحده آمریکا را به عهده داشت و پس از آن که در ابتدا رابطه جنسی خود را با مونیکا لوینسکی کارآموز قصر سفید انکار کرد، به دلیل شهادت دروغ و ممانعت از اجرای عدالت در سال 1998 استیضاح شد.
پس از آنکه در یک انتخابات جنجالی با تفاوت اندک در برابر آل گور نامزد حزب دموکرات برنده شد، جورج دبلیو بوش که پسر رئیس جمهور سابق آمریکاست، در سال 2001 حلف وفاداری یاد کرد. حملات تروریستی 11 سپتامبر سال 2001 در دوران ریاست جمهوری و اتفاق افتاد و جنگ علیه ترور را به راه انداخت. جنگ افغانستان در سال 2001 و متعاقب آن حمله عراق در سال 2003 از جمله مسائلی بود که تحت ریاست جمهوری بوش اتفاق افتاد. در سال 2009 باراک اوباما به عنوان 44مین رئیس جمهوری ایالات متحده انتخاب شد و اولین آمریکایی آفریقایی تبار است که به این سمت میرسد. از اقدامات عمده اوباما میتوان به اقدام وی برای اصلاح نظام خدمات صحی در ایالات متحده و تصویب خدمات بیمه صحی دولتی مشهور به اوباما کر اشاره کرد. اوباما همچنان با ایران بر سر برنامه هسته‌ای آن کشور مذاکره کرد و در بدل برداشتن تعزیرات علیه ایران با امضای توافقنامه هسته‌ای ایران در سال 2015 مانع دستیابی آن کشور برای تولید سلاح هسته‌ای گردید. البته دونالد ترامپ که در سال 2017 برای ریاست جمهوری ایالات متحده رسید، از توافقنامه هسته‌ای 2015 ایران خارج شد و آن را بدترین معامله ممکن خواند. کمپین ریاست جمهوری ترامپ برای برنده شدن در انتخابات ریاست جمهوری در سال 2020 در میان همگیری ویروس کرونا و جنبش جهانی نابرابری نژادی با شکست مواجه شد و وی از جو بایدن که در دو دور ریاست جمهوری باراک اوباما به صفت معاون وی ایفای وظیفه کرد، شکست خورد و موفق نشد برای 4 سال دیگر در قصر سفید بماند. یلدا بکتاش، تلویزیون آشنا، صدای آمریکا، واشنگتن.